سلام بچه، ما آرسام، خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل تیرکس. به بچه ها ببینید امروز چی براتون آوردم. آموزش دانلود کل بازی های کامپیوتر، البته بیشترشون روی گوشی و حجم کلشون رو هم 80 مگابایته. خیلی چیز باحالیه. شما توی با این برنامه که اسمش چیکیه وصل میشید به یه کامپیوتر فضای ابری، یه کامپیوتری که وجود خارجی نداره و بازی میکنید و مثلا به اون کامپیوتر دست میده، اون انجام میده و عکسش رو به شما نشون میده. خب این خود برنامه است. بعد اول تو بخش ایمیلتون رو بهش وصل کنید. بعد این بازی، هر یه ویدیویی که میبینید میتونید 3 دقیقه بازیای رایگان بازی کنید. این برنامه اپ استور نیست که بازی دانلود کنی، این تو بازی میکنی و بازیای خیلی سنگین هم برات میاره. این بستگی به سرعت نت داره. هر چقدر گوشیتون ضعیف باشه روی بد اجرا شدن بازی تأثیری نداره. بیشتر سرعت نتتون روی این بازی تاثیر داره. و البته این بازی فیلتر هم هست و بعد رو آی پی ایران در دسترسی است و بعد با فیلتر شکن وارد شید و بازی های خیلی زیادی داره. و گفتم دیگه این بازی با دیدن هر یه ویدیو میتونید 3 دقیقه بازی کنید. از ویدیو حدود 30 ثانیه اون چیزا. البته ویدیوهایی هست که تا ثانیه‌ای هم مثل تبلیغاتش خیلی کوتاه‌تره. این برنامه میتونید از اپ استور بخواید دانلود کنید، انگلیسی باید بنویسید، ولی از بازار و مارکت و این چیزا به فارسی میدید چیکی براتون میاره. ممنون که تا اینجا ویدیو تماشا کردید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنید، اگه از اینجور ویدیو سابسکرایب کنید، یه دونه کامنت هم بذارید، نظر خودتون رو بگید. خب دوستتون دارم. بای.